It is a shocking, این shocking واقعا problem ترسناک happening. است که امروز در جای دنیا میگذرد، Because it's so broad, it's happening. امروز در تمام دنیا امروز بدترین مشکلات وجود دارد. Everything to do with money, من باید اعتراف کنم که من power. It's in the shoes that ما قصد داریم کسانی در صنعت هستند چون این کار را انجام میدهند. food that you eat. It's in the همگی خوش آمد به قسمت دیگری از گفتگوهای تیک تاک. خوش آمدید. upon you. من میزبان شما هستم جیسون و امروز میزبان مشترک من اولگا خواهد بود و یک میهمان غافل کننده برای شما داریم، پس لطفاً آن را بردارید. To do with immigration. بسیار متشکرم جیسون برای معرفی و به همه مهمانانی که در حال تماشای این ویدیو هستند خوش آمدید بگویم. امروز از ایالات متحده داریم بیلی جونکی کهنه‌ساله که صنعت تعاملی که خودش را چگونه میکار مینامد در مورد نظافت یاد گرفت، زیرا فرزندانش توسط رئیسش دوستی که او سالها میشناخت دستکاری میشدند. اکنون او به دیگران آموزش میدهد که طریق آموزش تعاملی که از این قربانیان در امان بمانند. او برای بنیاد غیر اتفاقی که آموزش همگلی رادیکال خود یک تجربه را 10 دقیقه واقعیت مجازی همزمانی که ایجاد کرد که در آنها نشان میدهد که چگونه میتوان هر کس را از نظر آن. جوکین خیلی خوش آمدید. بسیار خوشحال هستم که امروز اینجا هستم. کلی جون بسیار خوش آمدید. بسیار خوشحال هستیم. ما قصد داریم کارها را با یک سوال بسیار خاص آغاز کنیم که معمولا بنابراین شما مستقیما در بدترین بخش‌های جامعه ما شیرجه میزنید و این جنبه‌هایی را که مردم در این غیر صورت دوست دارند سرشان را در شن فرا می‌کنند آشکار می‌کنید. پس چگونه این کار را انجام می‌دهید؟ چگونه با آن ظرافت چنگ می‌زنید و به جلو می‌روید؟ خب این یک سوال خیلی خوب است. بنابراین من میگویم که یک سوال عالی است. بنابراین میگویم که وقتی برای اولین بار فهمیدم که اتفاق برای بچه هایم میافتد به پلیس رفتیم و آنها توضیح دادن که نظافت چیست و من تصمیم گرفتم واقعا وارد این موضوع شوم و تغییر ایجاد کنم. اولین کاری که میخواستم انجام دهم این بود که واقعا یک موضوع را درک کنم. من برای همیشه مشغول ساختن بازی ها بودم و معمولاً به دنبال فوتبال یا نحو انجام یک بازی، راگبی یا بازی های فضایی هر چیز دیگری هستم. اما این یک مسئله، یک موضوع جدید بود که من چیز در مورد آن فهمیدم. اما حقیقت این بود که من فقط می توانستم مقدار معینی از محتوا را مصرف کنم. مثلا هر روز یا هر 2 روز یک بار، مثلا یک روز حدود 100 کتاب می خواندم. فکر می کردم خب باید توقف کنم و مثل یک فیلم متفاوت نگاه کنم و برم چند توتای سگ یا هر چیز دیگر را در آغوش بگیرم و روز بعد برگردم و چیز را امتحان کنم. و تکان دهنده است که در سراسر جهان اتفاق می‌افتد، زیرا بسیار گسترده است، در همه جا اتفاق می‌افتد. همه چیز به پول و قدرت مرتبط است. این کفشی است که می‌پوشید، غذایی است که می‌خورید، این در سیاست است که شما بر خود تحمیل کرده اید. این به شرکت‌های چند ملیتی کجا می‌روید مهاجرت و فقط در بخش قاچاق وجود دارد. منظورم این است که متوجه شدم این اتفاق در داخل خانواده‌ها، داخل مدارس، داخل خانه‌های سالمندان رخ می‌دهد. کارخانه‌های کودک وجود دارد. بنابراین یک کاملا دیوانه کننده است. بنابراین برای این که واقعا به اصل سوال‌های شما برسم، چگونه این کار را انجام دهم یا چگونه به انجام ادامه دهم، من بر آموزش آگاهی تمرکز می‌کنم. بنابراین اگر بخواهید من نوکنیز هستم. وقتی نوبت به تلاش برای وادار کردن کسی برای بیدار از خواب میرسد و متوجه میشید در واقع یک چیز واقعی است که واقعا در جهان اتفاق می‌افتد. واقعا در
همسایگی شما اتفاق میافتد. من در داخل بیمارستان کار نمی کنم. افرادی هستند که متخصص تروما هستند و این را انجام می دهند. من افرادی را می شناسم که داستان هستند و دائما این کار را می کنند. آنها زشترین چیزهای موجود را می بینند و به انجام آنها ادامه می دهند و بنابراین آخرین چیزی که قبل از آن می گویم شما اجازه می دهم که همه چیزها را تکه تکه کنید که وقتی برای اولین بار در زمین شروع کردم به سراسر ایالات متحده سفر کردم و ده ها مختص را ملاقات کردم که انجام می دهند. بنابراین تصمیم گرفتم از دو سوال از آنها بپرسم. شماره 1: آیا سلامت روان یا روان پزشکی در شغل خود ارائه شده است؟ و حتی یک نفر بله، من هیچ کمکی دریافت نمی کنم، من هیچی ندارم. من میگویم آیا کسی در ایستادگاه پلیس شما وجود دارد یا شما این ممکن است یا شما آن مکان هستید و آن مانند؟ نه، ما آن را نداریم. بسیاری از سازمان‌های غیر انفتاحی که در این زمینه کار میکنند نمیتونن هیچ چیز از آنها را بپردازند. بنابراین اولین چیزی است که افراد با این کار را از نظر روانی و سوال دوم این بود که میزان گردش مالی در این زمینه چقدر هست، فرسودگی شغل چگونه است و این. بنابراین میانگینی که من یک سال و نیم بود، بنابراین باید باور کنیم که من یک سال بنابراین این کار میکنم. در واقع دیگر رو بشناسند. چگونه میتونید این کار رو با انجام دهید اگر داشته باشید؟ مثلا اگر 5 نفر را در یکدیگر بشناسند و اگر آنها بعد از 1.5 روند چگونه میتوانند این چیزها را مانند یک ماشین با هم کار کنید؟ پاسخ این است که شما ندارید. بنابراین نه تنها ما دچار بحران هستیم که مردم نمیدانند این مشکل است، نه تنها در تک تک چیزهایی که شما در سر جهان با آن مشارکت میکنید بحران این موجود را داریم. ما همچنین افرادی را داریم که تلاش میکنند و آن کمک کنند. بله، خیلی سریع. خب بگویم که این درست است و میتوانیم آنها هیچ درمان رفتاری شناختی برای دریافت نمی‌کنند. من میگویم بدون استثنا نمیتوانم بگویم که این درست است، اما میتوانم بگویم که در فاجعه‌ای که انسان در این چیز است که من می‌گویم که بسیاری از ما در انتهای این مطلب اتفاق می‌افتد. بنابراین مردم به این دلیل تدریس نمی‌کنند و آن را بفهمند و می‌توانند جلو بروند. درست است. که در زندگی در دبیرستان و حتی در کالج در مورد آن فارغ التحصیل شدند که قاچاق آموزش داده نمی‌شد در دبیرستان و حتی در کالج و در مورد آن چیز یاد نمی‌دهند. بنابراین ما با پرستاران و پزشکانی که فارغ التحصیل شدند و هرگز هیچ آموزش ندیدند صحبت کردم. من با افرادی که در دادگستری جنایی صحبت کردم، هرگز این چیزها را به آنها آموزش نداده است. و این زمینه کار میکنند که قهرمان مطلق هستند. اشتباه نکنید که اما وقتی صحبت از رتبه و پرونده افرادی میشود که فارغ التحصیل میشوند، آنها این آموزش را نمیگیرند و بنابراین یکی از مشکلات آن این است که از آن جایی که مدرسه را ترک میکنند و از آن آموزش را نمیبینند. در حال حاضر من میتوانم در این مورد برای همیشه در سطوح دبیرستان ناراضی، اما من دقیق تر برایشان صحبت بکنم. برای این تمام پروژه تا به حال در مورد قاچاق بوده است. و یکی از مقالات که در اون نوشت یک پایان نامه بزرگ در مورد قاچاق انسان تدریس می شود و او تماما کتاب های درسی و تمام مواد مصاحبه ها با معلمان و مطالب اولیش را به تفکیک انجام داد.
و البته این مقاله را به هر حال الان داره نوشته میشه. نکته اصلی این است که هیچ الزامی در کل وجود ندارد که مردم چیزی در مورد قاچاق بیاموزند. در واقع من یک پست و بلاگ کامل دارم که توسط یکی از مشاوران من در هر یک از ایالات متحده نوشته شده است. کدام ایالت ها آموزش دارند، کدام ایالت ها نه. من میگوید متاسفم شما نیازی به یادگیری ندارید و آنها ملزم بنابراین 6 ماه وقت بگذارید به وقت به کسی آموزش دهند که چگونه یک توافق ترافیکی انجام دهند که بتوانند برای کسی بلیط بنویسید، اما با آنها مصرف دقیق را صرف آموزش به کسی میکنند که چگونه جلوی قاچاق را بگیرند. من نمیفهمم که چگونه اینقدر پیش. مشکل اصلی قاچاق جنسی خردسال خانگی صحبت نمی کنم که واضح است که مشکل بزرگ است، اما من به قاچاق فکر می کنم با فکر کردن. افراد قرار است بگین مانند ماموران فدرال نیستند که کت و شلوار خاص می پوشند، وارد می شوند و اسناد و موارد را بحث می کنند. فکر می کنید آیا واقعا فکر می کنید که کسی تجارت کشاورزی غول‌پیکر در جامعه کوچک خود میلیون ها و 10 میلیون ها دلار در درآمد دارد؟ و قاچاق را از بین برد در منطقه آنها اتفاق می‌افتد به طوری که آن مزارع کوچک یا مزارع کوچک را از بین میبرند و سپس اگر در مورد آن حتی بزرگتر را تماشا کنید مورگان دو فکر میکنید که اگر سوپر سایز من ایجی اسپورلاک در مورد تجارت کشاورزی و اینکه چگونه بزرگ کار میکنند و چگونه کشاورزان در انتهای این کار قرار دارند توضیح میدهد و آنها قاچاق میشوند زیرا باید همه حیوانات را پرورش دهند و سپس هر زمان که افرادی بزرگ هست وقتی ایجی که من آنها را قربانی مینامم که میخواهند شما را هم بریزند، میخواهند بر عملکرد شما تاثیر بگذارند، کاری که آنها انجام میدهند این است که از مزارع مرغ به شما تخم مرغ‌های ترش میدهند. آنها میدانند که تخم مرغ‌های تلخی خواهید داشت، بنابراین اساساً شما را مجازات میکنند. پس چرا مجریان قانون محلی را انجام میدهند؟ چگونه شروع میشود؟ من فقط درباره پول صحبت می کنم. آن وقت شما هیچ اتفاقی در دانشگاه نمیفتید، هیچ چیز در رشته‌هایی که آنجا هستند اتفاق نمیافتد. باز هم اشتباه نکنید، جاهایی هستند که مکان‌های شگفت انگیزی هستند و افراد شگفت انگیزی در این زمینه کار میکنند، اما وقتی به طور کلی به آن نگاه میکنید ما کار زیادی انجام میدهیم. وقتی یک قدم بزرگتر به عقب برمی‌داری همه چیز بدتر میشود، هیچ چیز بهتر نمیشود. پس وقتی میخواهید در مورد قاچاق جنسی صحبت کنید که انفجار آنچه در حال حاضر در سراسر جهان با افرادی که توسط غریبه ها یا افرادی که در خانواده‌شان قاچاق میشوند یا توسط داستانشان قاچاق میشوند در حال وقوع است، این ظالمانه است. منظورم این است که ما دانش آموزان دبیرستانی داریم که دانش آموزان راهنمایی را دلال میکنند و دانش آموزان راهنمایی که به دیگران دلال میکنند. منظورم این است که همه چیز مانند سرطان است. زیرا وقتی کسی وارد می شود به تعداد پرونده های برگردها و محکومیت ها واقعی به افرادی که به زندان میرد نگاه می کنید و این بسیار فوق‌العاده کوچک است. بنابراین مثل این است که کسی دستگیر می شود، کسانی هستند تحت پایگرد قانونی قرار می گیرند و چه کسانی محکوم می شوند و پاسخ تقریبا هیچ کس نیست. بنابراین برای افراد در قاچاق چیست؟ شما یک دارو مصرف نمی کنید، یک دارو تولید نمی کنید، آن دارو را تولید می کنند و درگیر آن هستید و آن دارو را پردازش نمی کنند، جا به جاش کنید و سپس مشتری پیدا می کنید. فروش آن چیزی که شما همیشه آن را میشناسید و میبینید و چیز یک باره است. ببینید که در روز 30 یا 20 بار و بیش از استفاده می شود. این افراد سالانه از هر فرد ده‌ها صدها هزار دلار درآمد کسب می کند. سازمان های بین المللی که کار میلیارد دلار که اساساً توسط یک قاچاقچیان 1050 سالانه 150 سالانه گرفته می شود. پس چگونه این مشکل بهتر می شود؟ فقط با آگاهی از واقعی بودن آن شروع کنیم و سپس به مردم بیاموزید که چیست. بنابراین
بنابراین میتونم ادامه دهم، اما شاید بهتر باشد اجازه بدم چند سال بپرسید، زیرا برای همیشه در مورد. خیلی ممنون بیلی جو. مثل اینکه نمیدانم که هرگز در مورد قاچاق انسان نشیده است. اکنون میداند که اول از همه تجارت بزرگی است. دوم هرگز در قالب مصرفگرایانه جامعه متوقف نخواهد شد. و سوم همه در معرض آسیب پذیری قربانی قاچاق انسان هستند. و این مهم نیست. حتی درباره کودکانتان، حتی درباره قاچاق انسان و جای منطقه تاریک جامعه ما مورد استفاده کنیم. از اطلاعات دقیق و همچنین برای توضیح مانند نحو عملکرد سیستم بسیار سپاسگزارم. از آنچه من شنیدم که واقعا یک تجارت از یک منطقه بزرگ و سیستمی است که از ابتدا پوسیده است. بنابراین حتی برای بیننده‌ای که این را برای اولین بار میشنوند، فکر میکنم این سوال را یک سوال خواهد بود که اتفاقا به صورت تصادفی رخ داده است. و نظر می‌رسد که سیستم در واقع بسیار سازمان یافته است. نمی‌توان به صورت تصادفی ظاهر شد که همه چیز مانند یک ساعت کار می‌کند و این منطقه به بزرگترین منبع درآمد در جهان تبدیل می‌شود. این یک آمار است و به عنوان مثال قاچاق کودکان، تعداد کودکانی که در معرض قاچاق قرار می‌گیرند طی 15 سال گذشته 30 برابر شده است. بنابراین برنده آن است. درست است. در واقع یک سوال بلاغی که پیشنهاد میکنم اولین ویدیو را تماشا کنید. آیا می‌دانستید که تقریباً تمام منابع سیاره در دستان گروه کوچکی از مردم هستند؟ امروز فقط 1% از مردم دارای ثروت بیشتر نسبت به باقی 99 جمعیت جهان است. و روند این است که ثروت این جهان با سرعت زیاد دستان این دسته سرایز می شود. از سال 2020 ثروت 10 ثروتمندترین مرد جهان بیش از 2 برابر شده است. ثروت آنها در طول همه‌گیری به میزان $1500 در ثانیه 1000 در افزایش است. در همین حال اکثریت قریب به اتفاق جمعیت فقط فقیرتر می شوند. تعداد متقاعدان که با کمتر از $2 در روز زندگی می کنند 160 میلیون نفر افزایش یافته است. نظرت در مورد آن چیست بیلی جو؟ آیا فکر درصدی که ثروتمندتر و ثروتمندتر می شوند پس با مشکلات که ما به عنوان مردم عادی با آن مواجه هستیم رابطه وجود دارد؟ خوب، منظورم این است که اجازه دهید آنها را این گونه قرار دهیم. هیچ راهی وجود ندارد که یک نفر بتوانند $1,000,000 کسب کند. این فقط غیر ممکن است. دزدی در یک نقطه اتفاق می‌افتد. بنابراین آنچه من میگویم این است بیایید حتی بیشتر به عقب برگردیم. درست است. بنابراین منظورم این است که می‌توانیم برای همیشه در مورد اله‌گراشی و افرادی که با آنها ملاقات کردم، افراد ثروتمند و اینکه چقدر به انسان‌ها اهمیت می‌دهند صحبت کنم. منظورم این است که من همه آن چیزها را دریافت می کنم، اما چیزی می گویم که همه چیز در حال بدتر شدن هست و قاچاق انسان به بدتر می شود که فکر می کنم آگاهتر می شوند. این فقط نشان می دهد که انگار او حتی بدتر از آن چیزی است که من فکر می کنم. نیروی محرکه این امروزمند گروهی از انسان ها هستند. این انگیزه های مردم، شرکت ها و دولت های واقعیت که می دانیم وجود دارد. این چیزی است که باعث می شود اتفاق بیفتد. و شما قبلا به نکته بسیار مهمی در مورد آسیب پذیری ارزیابی کردین و این اطلاعات را پخش کرد و گفت فقر بزرگترین دلال محبت است. بنابراین اگر به افراد که فقیر هستند و افراد ثروتمند هستند و خواهان پول بیشتر هستند فکر میکنید چه اتفاقی میافتد؟ این است که رقابت تا انتها وجود دارد. چگونه میتوان کار را ارزانتر و ارزانتر انجام دهید و سختی را قبول خواهید کرد. آیا در موقعی هستید که مردم بگویند خب مشاغل هستیم که 2 برابر بیشتر پول بگیرند، پاسپورت خود را به مرز بیابید و با ما با خوشحالی شما را سزاوار خواهیم کرد؟
منظورم این است که مردم به دلایل زیادی آسیب پذیر هستند. فقر بزرگترین دلیل است. بدون جای خواب بودن این موضوع واقعا بیمار است. این است که افراد را از ثروتمند به پولدار تبدیل می کند. و چی درباره این که ارتباطات خوبی داشته باشیم؟ به خاطر پول همه چیز را ترک می کنند و حداکثر باعث یک راهی که با این قاچاق وارد می شوند این نیاز را برآورده می کنند یا حداقل باعث می شوند شما اینطور فکر کنید. بنابراین یکی از راه‌های فکر کردن درباره این آسیب پذیری دارید که یک نفر می آید و متوجه می شد که آسیب پذیری شما چیست، آسیب پذیری های خاص شما چیست. تو نداری، تو یک فرزند خوانده هست یا پاسپورت نداری یا پدر یا و شما خانه ندارید حالا. خب خیلی عالی است. بی خانمانی همه چیز درست از من نیست، او عالی به نظر می رسد. بنابراین پول و آسیب‌پذیری و قدرت همه در یک کوکتل ترکیب می شود. یکی از راه‌هایی که مانند آن برداشت می کنند آن است. خب میتونین پول رو بپردازید. بنابراین افراد بیشتری رشد دهید و آن را بزرگ کنید تا همه آن پول به بالای اگر شرکت ها وجود دارد DNA صفحه کشیده شود و این یک مطلب مزخرفانه یک شرکت را بخوانید. میگوید هی دهیم، حدس میزنم میخواهیم برای سهامداران چه کاری انجام دهیم، برای سهامداران ارزش قائل شوید. خب چگونه این کار را انجام می دهید؟ و این در هر جا هست متاسفانه. خیلی تشکر. Jason, do you have something to add before we switch to another video? بله جنم که من گاهی نگران میشم که باعث می شود. You're hitting it right. شما نمیتونید به دور نگاه کنید. من میتونم ببینید ویدیو جدید درباره چیست. حالا چطوری میخواهید منو افسرده کنید؟ Actions which are happening in our world. Thank you so much for that. It is. من بعضی اوقات نگران میشوم، نگران درباره اینکه من نمیتوانم بگویم. شما نمیتونید فرار کنید. چگونه حالا من رو متصل کنید؟ Okay. Now خب حالا این فکر میکردم که سخنرانی باعث انجام میشود. پس ما یکی ویدیوهای سخنرانان یکی از آخرین فرم داریم. نام او ایزالا شلوناس است و در واقع همون نتیجگی را داشته می‌گیرد. قاچاق انسان‌ها را به ثبات می‌کنند. قاچاق انسان روش ظالمانه دیگری برای از بین بردن ارزش جان انسان‌هاست و این به گونه‌ای بر جامعه تاثیر می‌گذارد که مردم آنقدر احساس درماندگی می‌کنند که وانمود می‌کنند که این اتفاق نمی‌افتد. و ما واقعا باید از تظاهر کردن دست برداریم، چشمانمان را ببندیم و چشمان را بر روی حقیقت باز کنیم. اگر احساس میکنیم افرادی که قرار است از ما محافظت کنند دیگر از ما محافظت نمیکنند. To protect each other, to watch out for each other. A lot of the times the only reason that evil is so bold is because it knows that no one from the outside is going to try to do anything. آن را میخکوب کرد. این بخش از ماموریت من این نیست که فقط به مردم nailed it.
این بخش از ماموریت من نیست که فقط به مردم بیاموزم که چگونه خود را امین نگه دارند، بلکه در واقع بیاموزیم که چگونه خود را امین نگه دارند، بلکه در واقع تلاش برای باز کردن چشمان مردم بر روی شر آنچه در حال رخ دادن است. می‌دانم که قبلا ذکر کرده اید. می‌خوانم و آن را یکی از دوستانم وقتی برای اولین بار این کار را شروع کردم میگوید چرا قاچاق انسان را انتخاب میکنید؟ این موضوع را ویدیوی اکتیو زیرا و ویدیو اکتیو ما باید در مورد آنچه شکسته صحبت کنیم و بنابراین من به طور مداوم مطالب را در رسانه‌های اجتماعی ارسال میکردم. هیچ کس اهمیت نمیدهد. هیچ کس یعنی به صفر نزدیک میشوید. خیلی زشت است و چگونه مردم وادار به نگاه کردن کنید. میدانید من یک شریک زندگیم دیرو من فقط مردم فقط نمیخواهند آن را بشنوند، ما فقط صحبت نمیخواهند. این چیزها اتفاق نمیفتد و اینها مانند افرادی هستند که به نظر من باهوش، عاقل، باهوش هستند. And how do we get people to look at it? You know, I quite frankly, my partner Dave and I, ما درباره قاچاق صحبت کردیم. مردم فقط نمیخواهند بشنوند درباره این چیزها. و من بخش از مردم را دیدم که بسیار هوشیار هستند. من میخواهم بگویم در آن باتری که در آنجا دارید چه اتفاق می‌افتد، از کجا آمده است. همه این چیزها انقلاب سبز که میخواهیم باور کنیم که تغییر خواهد آورد. منظورم این است که به شما که چه کسی این همه چیزها را جمع آوری میکند. بنابراین من همین الان به اطراف ماشینم نگاه میکنم و به طرز وحشتناک احساس نگاه میکنم. منظورم این است که ما حتی نمیدانیم پنبه از کجا میآید. برای گریه با صدای بلند آنها را با هم مخلوط کردند. بنابراین آنها هم تولید کنندگان مختلف و آن تولید کنندگان را دارند. آنها چیزهای خود را به یک مکان می آورند و همه را با هم مخلوط می کنند. بنابراین ناگهان بخشی از وسایلی که شما در اختیار دارید و می پوشید ممکن است توسط بردست ساخته شده باشد. به هر حال پس این که واو سپس ما حتی صحبت نمی کنیم. درباره آمریکا یا ایالات زیادی صحبت می کنند. بسیار واو، بسیار جالب است. تشکر ولی جان. میدانم من احساس می کنم که دارید کار کسی را انجام می دهید. کس واقعا به اندازه کافی کار نمی کند. بنابراین اما اسمش یادم نیست. این ویدیو رو تماشا کنیم شاید و ما بگیم چه چیزی باید باشد. چون در شرکت مالک بیش از 90% رسانه‌های جهان است و شما چیز زیادی در مورد آنها نمیشنوید. این به این دلیل است که قدرت و گمنامی وجود دارد و آنها نفع خود را دارند که ما را منحرف و متفرقه نگه دارند. نام و سیرت دوستان من، اگر این شرکت به سختی در نشریات چاپی در رسانه‌های خبری ظاهر میشد و این دلیل است. به این معنا که این جای است که ما باید آن را ممکن است 16% از سودکس و 13% از کامپیس است که به نوبه خود مالک NBC و اسکای است. خنده‌دار نیست که چگونه فاکس سی و آن را به تحقیر یکدیگر ادامه می‌دهند در حالی که در نهایت متعلق به افراد مشابه
مشابه هستند. حالا اگر هر یک و یکی از قبل انجام این کار را با بلک راک مشورت می‌کردند، این به این دلیل است که آنها چنین سهام بزرگی را در حال شرکت‌ها کنترل می‌کنند. همین امر در مورد گوگل صدق می‌کند. 90% رسانه‌های جهان است و به همین دلیل یا ختم نمی‌شود. به این دلیل است که آنها نمی‌خواهند. در مورد چی فکر می‌کنی بیلی جو؟ فکر می‌کنم هر روز با آن زندگی می‌کنم، بنابراین هیچ کدام از اینها برای من تعجب آور نیست، اما دوستان من هم نمی‌خواهند آنها را بشنوند. بنابراین ما مصرف می‌کنیم متعلق به چنین گروه کوچکی است. می‌گوییم ما سالها بر ما حکومت کردند، میدونی هیچ وقت تغییر نمی‌کنم. فکر نمی‌کنم که چون قدرت زیادی دارم. بنابراین من چی فکر میکنم؟ منظورم این است که همانطور که ما داریم، یعنی بلک راک یک گروه سرمایه گذاری است. من نمیدانم چند تریلیون دلار هزینه شد و آنها اساساً نمیتوانند هر چیز را بدون توجه به آنچه میخواهند انجام دهند. آنها آنقدر پول دارند که میتوانند آن را دور بزنند، میتوانید آن را در همه چیز برنده باشد. تشکر بلجو. فکر میکنم بله، آن بلک راک و گروه هایی که مانند آنها در حال خرید زیر مجموعه های گلخانه ها هستند تا بتوانند آنها را داشته باشند و به مردم اینجا در ایالات متحده اجاره کنند. دارند زمین میخورند. منظورم این است که باورم نمیشد ما در حال سقوط هستیم. و افرادی تبدیل کردند که مسئول هستند که مفهوم شرکت را کنار هم می‌گذارند، مفهوم سهام را کنار هم می‌گذارند و می‌گویند ما انسان هستیم و با آنها به انگیزه سودآوری خود محتاط هستند. تصمیم می‌گیرید که سوء استفاده قرار می‌گیرید. آنها همه ثروت‌ها را می‌گیرند و همچنین ما را وادار می‌کنند که شرط ببندیم که آنها می‌توانند بیشتر از ثروت ما را بگیرند. بنابراین ما فکر می‌کنیم که شاید تا زمان که بازنشسته می‌شویم به اندازه کافی روی آن افراد شرط بندی کرده باشند که چیزی برای نشستگی داشته باشند. اکنون بسیار کوچک است، اما آنقدر اندک انجام می‌دهید. آنها با تمام پول از مردم محافظت می‌کنند. آنها کسانی هستند که در برنامه‌های تلویزیونی $10 میلیون دستمزد می‌گیرند تا به دیگران دروغ بگویند. مثل این است که اگر یک چیز وجود داشته باشد، این مانند یک شرکت هایی است که تریلیون ها دلار دستمزد، میلیون ها دلار دارند یا متعلق به میلیارد ها هستند که به میلیونرها پول میدهد تا به همه مردم فقیر دروغ بگویند. و بنابراین مثل این است که این همان چیزی است که در حال رخ داده است. تشکر بیلجو. ساخت این نمایش بسیار سپاسگزارم. بنابراین چشم ها باز می شوند. فکر می کنم پس از تماشای این زندگی افراد که هنوز عینک های رنگی را روی بینی خود نگه می داشتن ادامه استفاده از آنها بسیار دشوار است. من هم می توانم درست بنابراین ابتدا در مورد این واقعه صحبت کردم که من شبیه سازی واقعیت مجازی ساختم تا به مردم یاد بدهم چگونه این چیز واقعی است. بنابراین من 1 سال را صرف صحبت با همه این متخصصان کردم و آنها را شناختم و این را رشته درک ندارند. بنابراین کاری که انجام میدادم این بود که سعی کردم بهتان بگوید خب من زندگی خود را درک میکنم، زندگی خودم را تغییر میدادم و سپس دچار مشکل شدم. شاید فکر میکردم کسی را من میفهمد. بنابراین ما شروع کردیم با دختر جوان شروع کردم او در داستان 13 ساله است. او برای شما توضیح میدهد که چگونه با شخصی آنلاین آشنا می شود با آسیب پذیری زیرا خانواده‌اش طلاق گرفتند یا مادر به اندازه کافی خرج نمی کند
اما در داخل دستان توضیح داده شد. بنابراین آنچه اتفاق میافتد بنابراین این است که آسیب پذیری های او حس میزنه میتونید بگویید در فیسبوک تبلیغ میشن. بنابراین او در شبکه‌های اجتماعی خود فعال است و در مورد مشکلات خود صحبت میکنه تا با مامانش دعوا کرده بود. خب این شخص چون همه چیزها و آن را پیدا میکند در مورد آن. And so this guy just sinks these hooks into this young girl, and by the و time این that he turns to sneaking out بنابراین for چیز the است که وارد می شود that's when he strikes. So he turns her against her family. Anyway, the point is تا سویچ فرا برسد. The point is that that experience و آن تجربه واقعا دردآور است که total agency. This isn't a movie. It's a full-on 3D, you know, در آن سویچ فرا برسد و بنابراین مرد فقط این قالب را در یک دختر جوان فرو می کند و زمان که فرو داد تا برای چندین بار دزدکی بیرون بیاید همان موقع است که او را ضربه می زند. بنابراین را بر ضد خانواده شما قرار می دهد. به هر My virtual reality experience will rip those rose-colored glasses right off of anybody so that they're actually ready and willing to ingest the fact that this is a real thing and it's happening in their real neighborhood to real people by no fault of their own, just because they're human beings and because we want love, attention, and affection. These people are using that as a lever to get what they want, and by the time that we're getting what we want, all of a sudden now the trap is sprung and we can't get out of it. And I would love to offer anyone here, go to Reef Cares, that is REEFCARES, Radical Empathy Education Foundation Cares.org. Email me and I will find a way to help you get our virtual reality experience. And if you want to use it to train, I will help you become a licensee. And if you want to learn more about human trafficking in general, if you contact me, I will get you hooked up with our online course that that's provided by another company that I run called PBJ Learning. I am committed to this mission, and I will do anything to educate people. And I'm telling you, once you take that VR headset off, you will see. We had a very conservative Texas legislator actually used the experience of he had been really anti-trafficking and been putting money towards the border. When he took that headset off, the first thing that came out of his mouth was, "Did you know this could happen to anyone?" And I was like, yes. So this thing worked. I've got to get it on more people's heads, because once people understand it, they care about learning about how it's a reality. I'm not saying that I want somebody to go stop, children being, used in a strip mine necessarily or anything like that in other countries. That's not what I'm trying to do. I'm trying to just barely peek their eyeball open, just a little bit, just so when they look and they say, you know what, I could buy a new pair of pants, or I could maybe wear these another month longer, or I could buy my new iPhone 14 right now, or I could, you know what, I could probably buy a used one on the internet. It's like if we could just make lots of small changes, it can make a difference. But mostly, if we can just start people getting educated about this, maybe once they're in university level stuff, guess what? Their teachers. Why is it that we're not learning about human trafficking? Because we're learning about materials of industry, or we're learning about geography, or we're learning about this particular industry, or we're learning about law. It's like human trafficking is everywhere, and it should be covered in every single aspect of education. Period. There's not a single topic that can't be covered, from an angle of human trafficking. And I say that knowing my partner has done that his entire life. Every single course he's ever been on, anytime they ever let him have the opportunity to write anything, he wrote it about trafficking and that course. Anyway, so the rose-colored glasses can be taken off, but you have to force someone to look at something they don't want to look at. And the thing about this VR headset, children run. They're like, I want to put on a VR headset. I want to see what's going on in VR. You talk to their parents, explain what they're going to see, and then the parents do the same thing. They will come through. They will use the experience. And what the difference in, and I'm just going to keep rambling until you stop me, but
The difference between a kid having this experience and an adult having this experience, a kid is like they're listening to a 13-year-old talk to them. So it is a peer-to-peer conversation. A kid listens to a kid. Kids don't listen to adults. We stop fooling ourselves thinking that that's really going to happen. It's not happening. So when a parent tries this experience for themselves, what they realize is that they're not spending enough time with their children. They don't know who their children's friends are. They couldn't even name all their children's names. Do they know where their kids are? These are the type of things that parents are thinking about. And inside of the experience, I have little hooks for all sorts of different conversations. So there's condoms that are inside there. So that's a great place to start talking about sexually transmitted diseases or pregnancy or anything of that nature, honestly. And so then then we talk about abuse, about what it's like to have if you have a cell phone, why is it that you don't? All these little things. We also talk about divorce. We talk about separation. We talk about having extra jobs and not having enough time for your kid, and how that causes friction inside of a family. How it can cause argument between children and adults. So we cover all of that stuff in there. So it gives parents an opportunity to start having those conversations with kids, and the kids actually starting to realize it's a big deal. We've done this at middle schools. We've had 12-year-old kids tell us about how in the previous year there were children that were being, trafficked by their stepfather, or that had been taken to Mexico and their family sold one of their kidneys so they could pay for some bill. I mean, like, these children know this stuff, but their parents don't. And the teachers at that school had no idea either. And I'm going to try to wrap this by saying that I want everyone on this planet to have the ability to try our virtual reality experience. And so what we are doing right now is we are trying to raise $10,000 so that we can put our virtual reality experience inside of a web browser so anyone can try it. So that's the first step. If I can raise 10 grand, I've already raised one. If I can get another $9,000, I can get it up in there and running. And beyond there, we're going to be doing job training with it. So there'll be premium input and things like that. Anyway, it's possible that we can wake people up, and it's possible we can do it in a way that's entertaining and interesting and actually stimulate conversation. Last thing I'll say is that the best way to teach people is through experiential education, which means you have to have a lived experience. It means engaging all of the different modalities of learning, whether it's sight, sound, feeling, touching, tasting, all of these things. And virtual reality hits a lot of them. So you get the learning modality of sight. You get the learning modality of sound. You get the learning modality of kinesthetic. So you're moving around. You are having a more engaged relationship with that young girl than you would have if you had a survivor standing right in front of you. And you always know what somebody's going to learn. So that whatever mental state that person is going to be in, it's not a problem inside of the VR or inside of the online now. So I've built the tool that every survivor, every trainer, every police person that's ever seen it is the best tool that's out there on the market. So please, if you're paying attention to this, listen, go to readcares.org, go to our donate page. Please put just a $1 a month donation will help me balance my books every month. And if somebody wants to drop a $10K or more donation in there, guess what? I can start educating millions of people at the same time, because that's the technology that I've been using to make video games forever. I ran a Facebook game company. We pushed out games to millions of people, and you can have concurrent users. We can do this, but I need some funds to back up what I've already built. It's already being used in universities, high schools, middle schools, criminal justice, and it's being taken around America right now with three different, the other one has been announced yet, but 3 different nonprofits are taking it around America and showing it in smaller towns. And every time they get to a town, somebody else wants to use it. So we're growing, but I need to grow ولی faster. من نیاز دارم که زیادتر So به please help. استفاده هایی بکنم که آن را انجام دهم. Thank you, خیلی Gurja. تشکر جولیا. I must confess, actually, while I was listening to you, I realized من باید این را برایت بگویم که واقعا بسیار ترسناک هست
و این بسیار نزدیک است برای همه ما که ما واقعا در جایی هستیم که ما باید، ولی ما یک خیلی خبر خوشی داریم برای بینندگان خود که ما دو جهان داریم و این یک جیسون میفهمی که من درباره چی میخوایم بگویم؟ من فکر میکنم که بسیار چیز جالب هست و من هم بسیار جای خیلی جالب هست و جایی که هست جامعه خلاق هست. من اینجا هستم تا بندکش ها را پاره کنم، آن عینک های رز را رنگی بردارم تا چشم مردم را با آنچه واقعا در جهان اتفاق میافتد باز کنم. منظورم است که واقعا یک بحران جهانی است و به نظر من بحران افرادی که قدرت دارند و افرادی که پول ندارند، فقط روح ندارند. منظورم این است که بزرگترین دلال محبت گروه های مانند صندوق بین‌المللی هست که منظورم این است که افراد کل جهان در مقیاس قاچاق ایجاد میکنند که غیر قابل تصور هستند. سالانه آن پول را هدر میدهند و ناگهان همه چیز را از دست میدهند و آنها پولی ندارند و بنابراین درست مثل گردگالی هستند که بسیار وضعیتشان خراب هستند. جمعیت در مقیاس فرهنگی جلوگیری کنند. کارهای زیادی که مانند برای میخواهم این را متوقف کنم. در حال حاضر خارج نمودن و قبل از این که بخواهیم تغییری ایجاد کنیم نیاز به درک همه دهقانان داریم و این بسیار واقعا قاچاق است. چیز بزرگ است. منظورم این است که شما واقعا می توانید روی چیز همیشه ادامه خواهد داشت. منظورم این است که پولی که جابجا می شود مالی است که از طریق بانک هایی که پول جابجا می شود مالی از طریق بانک هایی هست که برای کارتل های پول دارند. این معلوم است که اما آنها برای شکست خوردن خیلی بزرگ هستند و این یک چیز تجربه‌ای است که ما باید انجام دهیم. من در سراسر جهان سازمان دارند شرکت می کنم و من مردم را می بینم. من می بینم که وضعیت وحشتناکی دارند. شرایط زندگی وحشتناک آنها را به این وضعیت کشانده. در حال فرار از یک کشور و تعقیب آنها توسط یک جغرا بر داخل درخت و تمام شب در آن نگه داشته می شوند. جایی که واقعا اتفاق می افتد همه چیزها و من نمی بینم که تمام اسناد را جمع آوری کنند. گفتن که بتوانیم این کارها را بسیار ساده را انجام دهیم. می توانیم تفاوت بزرگی ایجاد کنیم همه آن چیزها و من نمی توانم همه این چیزها را بگویم، اما بسیار اندک تصویب می شود. بقیه به آنها زبالت دانه می روند. در مورد آن انجام داده شاید همینطور نیست، اما می دانید و سپس شما گزارش های قاچاق و گزارش های متاسفم را دارید. گزارش های قاچاق افراد که در هر سال از ایالات متحده را دارید. گزارش های قاچاق افراد که هر سال از ایالات متحده منتشر می شود و در مورد آن چه در کشورهای دیگر می‌گذرند بسیار صحبت می شود، اما آنها در مورد آنچه در آمریکا می‌گذرد صحبت نمی کنند و فکر می کنند که هیچ چیز در اینجا اتفاق نمی افتد. و برای هر کسی که تماشا کرده است از آنها قدردانی میکنم، اما اگر در مورد این زمینه هستید و سخت کار میکنید، تمام تلاش خود را میکنید، من از آن قدردانی میکنم. میدانم که هستی، من میدانم که آنجا هستی، میدانم که همه کسان در این زمینه هستند، یک قهرمان هستند، اما شما بودجه ندارید، تو نیستی. من میدانم چیزی که بزرگتر دریافت میکنید و بفهمید که این همه عظیمی از زندگی ماست. چگونه آن درست هست؟
چگونه در آنجا در ایالات متحده داخل زندان‌ها مازنده است. چند از این در مورد سیستم زندان آزوینا آنچه آنجا می‌گذرد منتشر شده است و مقاماتی که در این شهر می‌گذرد بدون استثنا از نیروی کاری برد از زندان‌ها نمی‌تواند کنار بیایند. آنها مثل این هستند که ما نمی‌توانیم از نظر مالی مسئول باشیم بدون اینکه به مردم در ساعت 12 تا 12.50 دلار برای یک اداره بدازیم و این بسیار داور است که میگویم آن را انجام دهند و برای آن که آنها را ارزش دادگستری وزارت کار بیرون میکشند. واقعا پلیس همه چیز آنجاست، فقط هیچ کس نمیخواهد در مورد آن صحبت کنه. در مورد آن در واقع آن بسیار دردناک است و بسیار یکی از استخدام میکنن و برای همه میگویند که من تنها جلو خواهم رفت. پس تصور کنید که قربانی شده اید و سالها مورد قاچاق قرار گرفته اید و شما و این که برای من مهم نیست که چگونه آن را انجام دهد. پس این است که شما اساساً سالها و سالها در زشت بودید، آسیب دیدید. خب بیایید بگوییم که شما نجات پیدا میکنید و اینجا نخواهد کار کرد، نه برای خانه نه هزینه‌ای که بتواند کمک کند و شما شاید هیچ چیزی را یاد نگرفته باشید. بنابراین ما سعی میکنیم که همه چیز را دائما بیرون بیاوریم. مثل این است که در اینجا ما کار میکنیم. و چی فکر میکنی که حالا یک کانال یوتیوب نیز دارند؟ نه خیر، آنها نیستند. منظور در حال حاضر تقریبا 5 میلیون بازدید از آنجا دارند. جاهای دیگر هم هستند. واقعا آنجا هم قاچاق جنسی است. خدای من تنها فرهنگ تئوری طراحی شدم درباره این اتفاق صحبت نکنیم. همچنین هیچ سرویسی در اینجا زندگی آنها تغییر می کند. من بر رویدادها می روم. آنها چی خواهند کرد؟ آنها هیچ ارزش ندارند. اصلا نمی توانند که بتوانند از خودشان دفاع بکنند. آنها اصلا کاری ندارند. بنابراین آنها واقعا در جاهایی هستند که حتی قاچاق انسان را در خود بپندارند که بگویند ما هستیم. در اینجا هیچ کمکی نیست که آنها را کمک کنند. ولی میدونم مثل این است که شما احساسهای سالها در زشت بودید و آسیب دیدید. خب بیایید بگید شما مثل این نمیتونم از هر گونه یک کار بکنم برای هیچ وقت تلاش نکردید و اینجا آموخته استفاده ایمان که من هیچ کاری انجام ندادم. اصلا هیچ قاچاق انسانی هم که در متنفر بسیار چیزهای کوچک و آسان برای بلد کردن است. منظورم این است که در حال حاضر تقریبا 5 میلیون بازدید در تیک تاک، اما این مثل این است که شما یکی منتشر خواهید مثل این است که داستان وحشتناکی است و او همه چیز در یک قوانین تثبیت کرده است و میدانید که اینجا بازی داره اگر داشته باشد. بنابراین من ویدیوها را دیدم که درباره قربانیان مرد جنسی در دسترس است. و واقعا خیلی وحشتناک هست که درباره این معلومات که در اینجا وجود دارد و واقعا خیلی از افراد هستند که امروز در بدترین شرایط هستند. بسیار تشکر.
اگر می‌خواهید درباره اینها چگونه کار بکنید، درباره قاچاق انسان یا جاهای دیگر، بسیار کوچک هست. مردم علاقمند آن نیستند. آنها میلیون ها بیننده در تیک تاک دارد، اما مثل این است که شما یکی را منتشر خواهید کرد، مثل این است که داستان وحشتناکی است و هم 50% اگر داشته باشد. آره، به هر حال هر نکته‌ای که بر این سوالات داشته باشیم، چگونه میتونم آن را علاقه‌مند کنید؟ بنابراین من ویدیو و ریکاردهای متفاوت داشته ایم. من او را ملاقات کردم، زیرا کانال یوتیوب خود را انجام داد. من میگفتم این مرد محتوای فوق‌العاده‌ای تولید میکند، دارد کل سیستم رو روی زیر سوال میبره. من عاشق این پسر هستم، من باید او را ملاقات کنم و این گونه به او ملاقات رفتیم. بنابراین اکنون همین کار را در تیک تاک انجام میدهد. او در ماشینش مینشیند، درست مثل من که الان در ماشین نشستم، در حالی که او در مدرسه منتظر بچه‌هایش هست. بنابراین یک ویدیو تیک تاک بر اساس مقاله‌ای در وبلاگ ما است چی انجام می‌دهد. بنابراین او مثل رفتن است. تمام داستان‌ها و مقالات او هیچ چیز نیست. بنابراین ما سعی می‌کنیم دائما برویم. منظورم این است که جای بهتر جمع‌آوری کنیم در یوتیوب یا در جاهای دیگر که بتوانند کمکمان کنند. چگونه میتونیم این را انجام دهیم؟ این چیزی است که این موضوع اگر ناامید کننده هست، به نظر می‌رسد آن را نشنید. به گفته مردم از محصولات خود و آموزشان آنها استفاده کردن. البته دوره سطح گواهینامه ما تعاملی است و به گفته کارنیچ 6 برابر جذابتر است و 6 برابر جذابتر و ویدیو خواندن چیزی است که افرادی که دوره ما را طی می‌کنند، افرادی که از برنامه واقعیت مجازی ما استفاده می‌کنند، زندگی آنها تغییر می‌کند. من به رویدادها می‌روم مانند یک سال به سال همان رویداد، موجود باهایی که پشت سر سالها برمیگردند داستان‌هایی را برای ما تعریف می‌کنند که قلب شما را می‌شکند. بسیار زیبا هستند. آنها وارد تجربه میشوند، میگویند میدانی من واقعا زیاد به آن تجربه فکر نکردم تا اینکه متوجه شدم نمیدانم دوستان بچه‌ام چه کسانی هستند. آنها در واقع به پایان میرسند و آنها یاد گرفتند داستان بچه‌هایشان چگونه هست و شما توانستید تمام اعضای خانواده را تغییر دهید. این چیز کار میکند که یکی از جوابهایی است که مگر میخواهید مردم را وادار کنید این عینک را بردارن، این کار است. تشکر بیلی جو. این باز کردن چشم و حتی برای ما در حال مطالعه این موضوعات برای مدت طولانی هستیم. 3 سال این موضوعات برای مدت طولانی در جامعه خلاق هستیم و این حقیقت را برای مردم باز می‌کنیم و هنوز کنفرانس های انجمن ها مصاحبه ها را نشان می‌دهیم و هنوز اطلاعات جدید وجود دارد که شما برای ما بازدید کردید. به خاطر متشکرم و خوشحالم که ما اینجا در سکوی انجمن خلاق هستیم و در مورد این که دنیای ما چقدر بیرحمانه، چقدر تاریک و چقدر بیمار از دنیای ما، چقدر امیدوار هستیم که داشته باشیم بتون همه چیز رو در جامعه خلاق. و شما در مورد آسیب پذیری زیاد صحبت می‌کردید، این که چگونه کسانی از مردم سوء استفاده می‌کنند، چگونه از نیاز ما علیه ما استفاده می‌کنند، چگونه از نیاز ما استفاده می‌کنند، از بدن ما، روح ما استفاده می‌کنند. بسیار خوشحالم که به بینندگانمان بگوییم که در جامعه خلاق نیازهای اساسی همه مردم پوشش داده شده و اینکه این گونه است که این چیزهای ناپدید می‌شوند که زندگی انسان اولویت خواهد بود.
و هیچ کس نمیتواند از شما، فرزند شما و هیچ کس در خانواده شما سوء استفاده کنند. هیچ کس نمیتواند قانون را زیر پا بگذارد، زیرا در جامعه خلاق اطلاعات رسانه شفاف در خدمت جامعه است. فقط میخوایم این نمایش را با یک نکته مثبت به پایان برسانم، زیرا در اینجا ما در دنیای بسیار تاریک زندگی میکنیم، در زمانهای بسیار دشوار، اما ما امید داریم. بیایید آخرین ویدیو را تماشا کنیم. من تمام شما را دعوت میکنم در جامعه خلاق. آیا از پروژه جامعه خلاق که مردم را در سراسر سیاره متحد می‌کنند تا دنیای شما را بهتر تغییر دهد می‌دانستید؟ این پروژه به معنای توزیع عادلانه منابع طبیعی بین همه مردم است، پیاده‌سازی فناوری‌های نوین، تأمین امنیت آب و غذا و غیره. سرمایه گذاری در جنگ در سراسر جهان وجود ندارد. محدودیت ثروت فردی، 10 میلیون دلار، جلوگیری از فساد و تقلب استفاده از پول آزاد برای بهبود کیفیت زندگی مردم است. چی فکر میکنی درباره این بیلجو؟ خب از این چیزی است که من فکر میکنم همه ما به امید نیاز داریم. فکر میکنم همه ما باید باور داشته باشیم. کار انجام دهیم تا دنیای خود در منطقه نزدیکتر و در منطقه تنگ درمان تغییر ایجاد کنیم. وقتی چیزهایی میشنوم که این قدر وعده میدهند کمی ترسناک است. من قرار نیست دروغ بگم. این یک لیست بسیار گسترده از چیزهایی است که باید دید، ولی چیزی که من واقعا میخواهم بگویم این است. این است که اینکه چیزهای مهم است. تلاش برای جذب نظر مردم در مورد آنچه که باید باشد. من فکر میکنم چیزهای مانند زندگی نکردن، در سطح سوء استفاده نکردن منظورم این است که آنها فوق‌العاده ابتدایی هستند. من میتوانیم فقط در میان چیزهایی که میتوانیم، بنابراین فقط میخواهم مردم بیدار شوند. تشکر. خیلی تشکر. جسون، آیا میخواهی چند کلمه پایانی برای بینندگان ما بگویی؟ نظر شما در مورد همه این گفتگوها درباره معلومات امروز؟ خب اولا من جیسون میدانم که واکنش اکثر مردم مانند بیلجو هست و او چیزهای زیادی را فاش کرده است و به دلیل نوع دوستیش و به دلیل اینکه تحت تاثیر قرار گرفته بود او زندگی را دنبال میکند تا آن عینک‌های گلروز را آگاه کند. و من میخواهم این کار برای همه شما در مورد جامعه خلاق انجام دهم، زیرا به هر دلیل که مغز ما برای پر کردن شگاف نابرابری بین افراد که در یک شرکت مسئول هستند و کسانی که در خانواده های شما هستند مشکل دارند. بنابراین من باید با آن شروع کنم. افراد که جامعه خلاق را همه ما میخواهند، افرادی که میتوانند تغییرات را ایجاد کنند، همه ما کسی نیست که به ما اجازه این کار را بدهد. در واقع اکثر قانون اساسی این را تضمین می‌کند، به ویژه در ایالات متحده. حتی در ایالات متحده این ارزش‌های اصلی دموکراتیک هست. تنها کاری که باید انجام دهیم این است که همانطور که بیلی جول گفت توافق کنیم که اینها چیزهایی هستند که می‌توانیم روی آنها توافق کنیم و اگر واقعا نمی‌توانیم قبول کنیم که زندگی انسان‌ها با ارزش‌ترین است، پس واقعا باید به آنها این نگاه سخت بگذاریم که چرا حتی اینجا هستیم که مردم عادی هستند که در شرکت ها کار می کنند، افرادی هستند که در بانک های سرمایه گذاری می کنند. این افراد عادی هستند که در بسیاری این موقع جنگسال همان که بیلی جو امروز نمایش داد این چرخه همیشگی جامعه مصرفی ما بودند و بنابراین برای خود ادامه میدهد و ادامه میدهد. این گونه که شرور ما ساخته می شود. درست است؟ فقر بزرگترین دلال محبت است.
این بسیار واقعی است و بسیار واقعی است و جامعه مصرف کننده است و در یک نقطه جامعه مصرف کننده چیزهای مصرف میکرد تا همه ما دسترسی بهتری به ثروت، فناوری و زندگی بهتر داشته باشیم. اما زمانی که ما شروع به تبدیل قالب مصرفگرانه در قالب مصرفگرانه به چیز معامله میکنیم، در آن زندگی انسان را به عنوان یک معامله در نظر میگیریم. آن وقت است که زمان تغییر فرا میرسد و خوشبختانه پروژه جامعه خلاق با مردم جهان در سراسر جهان بیش از 180 کشور مختلف داریم که واقعا برای زندگی ارزش قائل هستند و من مطمئن هستم که تشکر. بسیار زیباست. خیلی ممنون جیسون. بله جو، و شما سپاسگزاریم که امروز به ما سر زدید و زمان زیادی را برای خود اختصاص دادید. میدانم که وقت شما بسیار ارزشمند است. من میدانم که تماس‌های ما قبلا بسیار کوتاه بود زیرا شما همیشه جلسات زیادی دارید. بسیار تشکر از حقایق واقعی که ارتباط. بسیار سپاسگزارم. بنابراین واقعا فرد که هرگز در مورد این چیزها نشنیده است میتواند تصویر کلنگر را درک کند. بسیار تشکر. قاچاق انسان فقط رابطه جنسی نیست. خیلی تشکر برای خیلی از مردم اینو درک نمی کنند. ممنون بچه ها.